اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. تلك آیات الكتاب الحکیم. این آیات کتاب حکیم است. هدی و رحمة للمحسنین. هدایت و رحمت برای نیکوکاران است. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. کسانی که نماز را برپا می‌دارند و زکات را می‌پردازند و آنها به آخرت یقین دارند. اولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اینان از جانب پروردگارشان بر هدایت هستند و اینان رستگارانند. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا اولئك لهم عذاب مهین. و از مردم کسی هست که سخنان بیهوده را میخرد تا به نادانی مردم را از راه خدا گمراه سازد و آن آیات را به ریشخند میگیرد. اینان برایشان عذاب خار کننده است. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. و هنگامی که آیات ما بر او خوانده شود تکبر کنان روی می‌گرداند، گویی که آن را نشنیده است، گویی در گوش‌هایش سنگینی است، پس او را به عذابی دردناک بشارت ده. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم. بیگمان کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند برای آنها باغ‌های پرنعمت بهشت است. خالدین فیها وعد الله حقا وهو العزیز الحکیم. جاودانه در آن خواهند ماند. وعده خداوند راست است و او پیروزمند حکیم است. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. خداوند آسمانها را بدون ستون آفرید که می‌بینید و در زمین کوه‌های استوار افکند تا شما را نلرزاند و از هر گونه جنبندی در آن بپراکند و از آسمان آبی نازل کردیم، آنگاه در آن زمین هر جفت گیاه پر ارزش و نیکو رویاندیم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبین.
این آفرینش خداوند است. پس به من نشان دهید کسانی که غیر از او هستند چه چیزی را آفریده اند، بلکه ستمکاران در گمراهی آشکاری هستند. ولقد آتینا لقمان الحکمة ان اشکر لله ومن یشکر فإنما یشکر لنفسه ومن كفر فإن الله غنی حمید. و به راستی به لقمان حکمت دادیم و به او گفتیم که شکر خدا را به جای آور و هر کس شکر کند تنها به سود خود شکر کرده است و هر کس که کفران کند پس بی تردید خداوند بی نیاز ستوده است. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. و به یاد آور هنگامی را که لقمان به فرزندش در حالی که او را پند میداد گفت: ای پسرک من، به خدا شرک نیاور، بیگمان شرک ستم بزرگی است. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. و به انسان درباره پدر و مادرش سفارش کردیم. مادرش او را با ناتوانی روی ناتوانی حمل کرد و از شیر باز گرفتنش در 2 سال است. آری سفارش کردیم که برای من و برای پدر و مادرت شکر به جای آور که بازگشت همه شما به سوی من است. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. و اگر آن 2 مشرک باشند و تلاش کنند که تو چیزی را که به آن علم نداری شریک من قرار دهی، پس از آنان اطاعت نکن و در دنیا با آنان به شایستگی رفتار کن و از راه کسی پیروی کن که توبه کنان به سوی من باز آمده است. سپس بازگشت همه شما به سوی من است. آنگاه شما را از آنچه انجام میدادید آگاه میکنم. یا بنی انها ان تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. ای پسرک من، اگر عمل نیک یا بد به اندازه سنگینی دانه خردل باشد، آنگاه در درون تخت سنگی یا در آسمان ها یا در زمین باشد، خداوند آن را در روز قیامت برای حساب می آورد. بیگمان خداوند باریک بین آگاه است. یا بنی اقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنکر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
ای پسرک من، نماز را برپا دار و امر به معروف کن و نهی از منکر کن و بر هر آنچه به تو برسد صبر کن. بی تردید این از کارهای سترگ است. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. و با بی‌اعتنایی از مردم روی مگردان و مغرورانه در زمین راه مرو. بیگمان خداوند هیچ متکبر فخر فروشی را دوست ندارد. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. و در راه رفتنت اعتدال را رعایت کن و از صدای خود بکاه و هرگز فریاد نزن، زیرا زشت‌ترین صداها صدای خران است. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منیر. آیا ندیدید که خداوند آنچه را که در آسمانها و آنچه را که در زمین است مسخر شما کرده است و نعمتهای خود را آشکار و پنهان بر شما ارزانی داشته است؟ و از مردم کسی هست که بدون هیچ دانش و هدایت و کتاب روشنگری درباره خدا مجادله می کند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. و هنگامی که به آنان گفته شود از آنچه خدا نازل کرده است پیروی کنید، گویند نه، بلکه ما از چیزی پیروی می کنیم که نیاکان خود را بر آن یافتیم. آیا حتی اگر شیطان آنان را به سوی عذاب سوزان دعوت کند باز هم از آنها پیروی می کنند؟ وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. و کسی که روی خیش را تسلیم خدا کند در حالی که نیکوکار باشد، به راستی به دستگیری محکمی چنگ زده است و سرانجام همه کارها به سوی خداست. وَمَن كَفَرَ فَلَا يَحْزُنكَ كُفْرُهُ إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. و کسی که کافر شود پس کفر او تو را غمگین نسازد، بازگشت همه آنان به سوی ماست، پس آنان را از آنچه انجام داده اند آگاه خواهیم کرد. بی تردید خداوند به آنچه درون سینه هاست داناست. نمتعهم قلیلا ثم نضطرهم الى عذاب غلیظ. آنها را اندکی از متاع دنیا بهره‌مند می کنیم، سپس آنها را به تحمل عذاب سختی ناگزیر سازیم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله
قل الحمد لله بل اکثرهم لا یعلمون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفرید، مسلماً میگویند الله. بگو حمد و ستایش مخصوص خداوند است، بلکه بیشتر آنها نمیدانند. لله ما فی السماوات والارض ان الله هو الغنی الحمید. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست، بیگمان خداوند است که بی نیاز ستوده است. ولو ان ما فی الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده 7 ابحر ما نفدت كلمات الله ان الله عزیز حکیم. و اگر همه درختان روی زمین قلم شود و دریا مرکب گردد و 7 دریای دیگر به مدد آن بیاید، سخنان خدا پایان نمی یابد. بی تردید خداوند پیروزمند حکیم است. ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده ان الله سمیع بصیر. آفرینش و برانگیختن همه شما در روز قیامت جز مانند آفرینش و زنده کردن یک تن بیش نیست. بیگمان خداوند شنوای بیناست. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبیر. آیا ندیدی که خداوند شب را در روز داخل می کند و روز را در شب داخل می گرداند و خورشید و ماه را مسخر کرده که هر یک تا زمانی معین در حرکت است و یقینا خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. این بدان سبب است که خداوند حق است و همانا آنچه به جز او می‌خوانند باطل است و همانا خداوند است که بلند مرتبه بزرگ است. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. آیا ندیدی که کشتی به نعمت خدا در دریا حرکت می کند تا خداوند بخشی از نشانه‌های خود را به شما نشان دهد؟ بیگمان در این برای هر شکیبای سپاسگزار نشانه‌هایی است. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ کفور. و هنگامی که در دریا موجی همچون سایبان آنها را بپوشاند خدا را با اخلاص می‌خوانند، پس چون آنها را با آوردن به خشکی نجات داد، آنگاه بعضی از آنان راه اعتدال را پیش می‌گیرند
و بر ایمان و عهد خود میمانند در حالی که بعضی دیگر راه کفر را پیش میگیرند و آیات ما را هیچ کس جز پیمان شکنان ناسپاس انکار نمی کند. یا ایها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ای مردم، از پروردگارتان بپرهیزید و از روزی بترسید که نه پدر کیفر فرزندش را به عهده میگیرد و نه فرزند چیزی از کیفر اعمال پدرش را عهده‌دار می شود. یقینا وعده خداوند حق است، پس زندگی دنیا شما را نفریبد و شیطان فریبکار شما را نسبت به خدا نفریبد. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله علیم خبیر. بیگمان علم قیامت نزد خداست و او باران را نازل می کند و آنچه را که در رحم هاست می داند و هیچ کس نمی داند فردا چه چیز به دست می آورد و هیچ کس نمی داند که در کدام سرزمین می میرد. یقینا خداوند دانای آگاه است.